سالیانی دور نزدیک دژ سپید سهراب با لشکر توران به ایران رسید. همه رو گرفت و کرلت و پار و اسیر، هر کی که گنده بود حتی حجیر. گرد آفرید مثل فشنگ که شنید رفتش به جنگ. جنگیدن و جنگیدن از مردن نترسیدن، ولی از بخت بد مثل حجیر گرد آفرید هم شد اسیر. کلا خود گرد آفرید و سهراب برداشت و فکر کرد میبینه خواب. موهای بلند گرد آفرید از زیر کلا خود اومد پدید. چشمش وزن و دو ابر و کمان، تو گفتی همی بشکفت هر زمان. آخ آخ ابر و کمان، ابر و کمان، ابر و کمان. دیگه دیره الان تو جنگمی، به بقیه بگو یار قشنگمی. گرد آفرید بعدش اومد با خودش گفت باید خرج کنم. کنون لشکر و دژ به فرمان توست، نباید گه آشتی جنگی جست. ز گفتار او مبتلا شد دلش، برافروخت و کنج بلا شد دلش. به همین سادگی فریب خورد گرد آفرید دل سهراب و برد. رفتن به سمت دژ سپید، بدو بدو در دژو وا کن. تک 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 تو بدو بدو در دژو وا کن. تک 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 گرد آفرید رفت توی دژتون، بستن در و روی سهراب گرد آفرید رفت بالای دژ. سهراب خیلی برخور بهش بخندید او را به افسوس گفت، ترکان ز ایران نیابند جفت. یهو سهراب خیلی پرشتاب، دیوار دژ رو کردش خراب. نمیدونست این کارا نمیده جواب. ای بابا شب سهراب شد بی خیال دژ، رفت تا فردا بیاد بکنلش. رفتن شبونه مردم از دژ، گرد آفرید نازش از دژ. سهراب